درودهای گرم به شما همراهان، هم میهنان، همزبانان و هماندیشان، نه یکسان اندیشان با برنامه های ما. اگر به خاطر داشته باشید ما یک برنامه داریم ویژه احزاب سیاسی که در یکی دو برنامه پیشین درباره نخستین حزب ها اشارات داشتیم، سخن گفتیم و ضرورت احزاب برای تحول اجتماعی، برای پایداری دموکراسی اگر باشد دموکراسی، سخن گفتیم. این بحث ها ادامه خواهند داشت. امروز میخوایم درباره یک تاریخچه احزاب در ایران سخن بگوییم تا بدانیم که نخستین حزب ها چه احزابی بودند، چه کسانی این رو بنیان گذاشتند، چه آرمانها و ایده هایی داشتند، چقدر پایدار موندند که سرکوب شدند و از صحنه بیرون رانده شدند، چه کسانی این بیرون راندگی رو مدیریت کردند تا به جایی که برسیم. در بخش دیگر این برنامه به این خواهیم پرداخت که همین اکنون که ما در آستانه سرنگون کردن جمهوری اسلامی هستیم، ما منظور مردم ایران، به چه احزابی نیاز داریم که این احزاب بتوانند اقشار مختلف، خواسته های گوناگون مردم، قشرها و سازمان های گوناگون مردم نهاد رو در خود داشته باشند و نمایندگی بکنند. در واقع احزاب مورد نیاز کدوم هستند و چه اقشاری، چه طبقاتی رو باید نمایندگی کنند و چگونه. این یک بحث به نظر ما کلیدی و مهم هست. از شما خواهش می‌کنم که با دقت گوش بدید به این برنامه، سپاسگزار میشیم. و دیگه اینکه در پخش این برنامه ها به مردم ایران کمک کنید که این حرفا رو بشنون. من مانی هستم. یک بار دیگه به همه شما درود میگم که این برنامه رو میبینید و میشنوید و نیز درود فراوان دارم برای دکتر بیژن افتخاری، اقتصاددان و کنشگر سیاسی، و نیز آقای سلیمانی امیری گرامی که همه با اندیشه های او در زمینه نقد اسلام و ادیان و در زمینه نیازهای یک جامعه مدرن سخن گفتند و میگویند و شما میشناسید. خیلی خوش اومدید. من برای جلوگیری از اتلاف وقت آغاز میکنم با آقای بیژن افتخاری گرامی. جناب افتخاری، از شما خواهشی که دارم این هست که درباره تاریخچه احزاب که آمادگی در این زمینه هم دارید با بینندگان ما سخن بگویید. در دور اول، در دور دوم میتونید کاملش کنید یا شاخه‌های اون اضافه کنید. بعد از 10 دقیقه نخست شما من میرم خدمت جناب امیری، سلیمانی امیری. بفرمایید. درود بر شما جناب مانی گرامی و سپاسگزار از زحماتی که شما برای اشاعه روشنگری در جامعه ایرانی انجام بدید. عرض ادب خدمت جناب آقای سلیمانی امیری، دوست عزیز و آگاه ما که سهم بزرگی در آگاهی جامعه ایرانی دارن. همچنین عرض ادب دارم خدمت شما بینندگان فهیم رادیو تلویزیون مانی. جناب مانی عزیز، در پاره موارد ممکنه بعضی دوستان بگن که آقا الان کشور در حال نابودی است، آب و خاک و منابع زیرزمینی و روززمینی ما رو این دوست ها دارن غارت میکنن، مردم رو روز به روز به فقر میکشن و شما حالا نشستی واسه ما از احزاب میگی. نه بابا، یه تکونی به خودتون بدید، یه حرکتی بکنید، یه تغییری ایجاد بکنید. این میدونید بیشتر ظاهربینی است و عدم توجه به عمق مطالبه. ما اگر یه موقعی 50 سال پیش به ما اجازه میدادن که یه همچین جلساتی داشته باشیم، توضیح بدیم که حزب چه درد بخوره، چه کارایی خواهد داشت، چه تأثیری در آینده ما داشت، به جای اینکه مثلا حسینی ارشاد درست کنن و یه عده
آخوند و بچه آخوند رو بذارن اونجا و جلساتشون هم شلوغ پلوغ بکنن که جمعیت جوان ما به سمت خرافات بره. اگر یه همچین برنامه‌ای بود، نسل بعدی دچار یه همچین بدبختی که الان شده نمیشد. بنابراین دوستان باید دقت کنن. به اصطلاح راه دموکراسی شورتکات و بیراهه نداره. یه راهی است که باید همه برن و همه اونایی که رفتن تونستن موفق بشن. راه دموکراسی مفهومش مشارکت شما مردم است در سرنوشت خودتون. مشارکت در سرنوشت. یا شما جماعتی هستید که میگید من چیکار دارم؟ من یک بره‌ای هستم که دنبال یک چوپان خوب میگردم که منو هدایت کنه. اصلا دیگه بحثی نداره. ولی اگر انسانی هستید که میگید نه، من میخوام در سرنوشت خودم سهیم باشم، برای چی اجازه بدم یه عده دیگه جای من تصمیم بگیرم؟ اون وقتی که طرفدار حزب خواهید شد. حزب چیست؟ حزب یکی از ابزارهای دخالت شهروندان یک جامعه در سرنوشت اون جامعه است. یکی از ابزارهای بسیار مهم. و اگر ما این رو ندونیم و بهش توجه نکنیم، کما اینکه امروز میبینید دیگه افتخار میکنن که آقا من در عمرم وارد هیچ حزب و دسته و گروهی نشدم، برای من خیلی خوبم و تو که شدی بدی. اینو باید برعکس کرد. یعنی باید متوجه شد که این یعنی یه آدم بیبو و بیخاصیت. این یعنی یک بره‌ای که دنبال یه چوپان را افتاده، هر جور دلش خواستن یه روز بردن چرا کرده، یه روز هم بردنش سلاخونه دادن، سرشو بریدن. از این باید ما در بیایم. بدون مشارکت ما دموکراسی معنی نداره تا ما وارد این داستان جریان نشیم. بنابراین این برنامه ها نه از سر شکم سیری که از سر ضرورت. و حالا جناب سلیمانی کارکردهای احزاب رو خواهند گفت و ما خواهیم دید که چقدر این کارکردها میتونه به امر دموکراسی کمک کنه و اگر نباشه چه تأثیری در جامعه خواهد داشت. اون چیزی که من امروز میخوام بهش بپردازم، برای اینکه ما این دوتا رو داریم موازی پیش میبریم. کارکردهای احزاب رو جناب سلیمانی توضیح خواهند داد. من هم بخشی از تاریخچه احزاب رو حالا چه در ایران و چه در کشورهای مختلف تقدیم شما خواهم کرد. هفته پیش یک نگاه خیلی کوتاهی کردیم به احزاب موجود در آمریکا و دیدیم نزدیک به 400 تا حزب تو این کشور وجود داره. حداقل اون چیزی که من شمردم 6 حزب مختلف چپ، حزب کمونیست، حزب سوسیالیست، حزب سوسیال دموکرات، این احزاب هم هست. برای یه مقدار چشم ما باز میشه که آمریکا توش کمونیست هم هست، این نیست که خفشون کرده باشن، حرفشون رو میزنن، حزبشون رو دارن، حالا کسی بهشون توجه نمیکنه، اعضاشون بسیار ناچیزه، تاثیر تو جامعه ندارن. امروز ما یک مقدمه کوتاهی راجع به احزاب در ایران من تقدیم حضورتون میکنم که دستمایه‌ای بشه برای جناب سلیمانی امیری که کارکردهای احزاب رو به طور کلی و بعد اگر امکانش باشه ببینیم در داخل ایران آیا این ویژگی های احزاب قابلیت اجرا داره یا خیر، با هم مورد بررسی قرار میدیم. من این رو هم عرض بکنم که دوستان وارد تک به تک نمیشیم، من بیشتر حالت گزارش خواهد بود این برنامه، بنابراین سرفصل ها رو تقدیم شما میخوام بکنم. مسئله احزاب در ایران بهتره بگیم که از نیمه دوم سلطنت مظفرالدین شاه مطرح شد. یعنی دوره‌ای که منتج به چی میشه آقا؟ به مشروطه، به انقلاب مشروطیت. در این دوران آقای مظفرالدین شاه به دلایل متعددی گروه های مختلفی ایجاد شدن. بعضی از این گروه ها خب مطالعاتی کرده بودند در رابطه با افکار نوینی که در غرب به وجود آمده بود. بعضی ها حتی اونجا رفته بودند و یاد گرفته بودند. بعضی ها به این نتیجه رسیده بودند که اصلا مبارزه با این وضعیت جز از طریق
ترور امکان پذیر نیست، به نوعی کشتن افرادی که فکر میکردن فاسدن. و حتی حزب سوسیال دموکرات در ایران، حالا نه به صورت حزب در ابتدا، ولی این افکار مطرح بوده. بنابراین یادمون باشه نیمه دوم سلطنت مظفرالدین شاه یک شاه مذبذبه، یعنی نه دنبال این هستش که با استبداد شدید حکومت کنه و نه اینکه اون چنان آدم روشنفکری است که حاضر باشه به اصطلاح منافعی رو که از پادشاهی میبره کنار بگذاره. یه چیزی بینابین عمل میکنه، ولی در مجموع باعث میشه که گروه‌های زیادی در داخل ایران به فکر بیفتن که از طریق ایجاد تشکل‌ها میتوانند افکار و عقایدشون رو جلو ببرن. اینها اون چندتایی که مهم هستن من عرض میکنم. یکی بود اسمش مجمع آدمیت، احتمالاً انسان مدارها بودن. یکی بوده انجمن مخفی یا انجمن سری که میدونید دنبال ترور یه سری افراد بودن. انجمن ملی که طرفداران مثلا ایران باستان و فرهنگ ایران. خب جناب افتخاری اشکال فنی پیدا کردن، تصویرشان داشت فریز میشد تا برگردن. من لحظاتی صبر میکنم و اگر به دیر انجامید جناب سلیمانی امیری گرامی با شما ادامه خواهم داد. ولی آقای افتخاری برگشت شما صدای من دارین؟ جناب قطع شدیم یهو. نه ما بودیم، شما اینترنتتون ضعیفه، قرمزه، امیدوارم دوباره قطع نشید ولی ادامه بدید سخنتون. ادامه بدیم. بله بله. بسیار خوب. بله، عذر میخوام از این اشکالی که پیش آمد. عرض میکردم خدمتون که بنا به نوعی نرم خویی جناب مظفرالدین شاه این انجمنها تونستن تشکیل بشن و تونستن کار بکنن و نقشی در به اصطلاح پیروزی انقلاب مشروطیت داشته باشن. جزو این گروه هایی که عرض کردم یک بار دیگه میگم: مجمع آدمیت، انجمن مخفی، انجمن ملی، فرقه اجتماعیون عامیون و کمیته های انقلابی. این رو من فراموش کردم، کمیته های انقلابی هم جزو این گروه محسوب میشه. خب اما ببینیم که احزاب در ایران به چه شکلی تأسیس شدن. شاید بشه گفت که یکی از در واقع مهمترین احزابی که در ایران تشکیل شد و اون در بعد از دوران مشروطیت بود، در واقع در دومین دوره مجلس شورای ملی، افرادی مثل آقای تقی‌زاده و دهخدا که خود اینا در کشورهای خارج رفته بودند و سیستم دموکراسی نوینی رو که اونجا بود دیده بودند، آمده بودن و با عنوان حزب اجتماعیون عامیون رو شاید بشه گفت به عنوان اولین حزب رسمی در ایران برپا کرد. پس میشه گفت اولین حزب رسمی در ایران حزب سوسیال دموکرات یا همونطور که اون موقع ترجمه شده بود اجتماعیون عامیون بود و آقایان تقی‌زاده و دهخدا این حزب رو تأسیس کرد. اما بعد از این دوره ما داریم راجع به احزاب صحبت میکنیم، احزابی که مطرح هستن. ما برمیخوریم به دو تا حزب که شاید اهمیت زیادی داشتن و سایر احزاب که میتونیم اونها رو یکی یکی با هم مورد بررسی قرار بدیم. احزابی که در این دوره بودن، یعنی در دوره رضا شاه و بعد بعضی از اونها در ادامش در دوره محمد رضا شاه، عبارت بودن از حزب دموکرات ایران به رهبری آقای قوام السلطنه، حزب زحمتکشان ایران به رهبری آقای مظفر بقایی، جبهه ملی با رهبری آقای مصدق، حزب توده که خب تاریخچش رو بعضیا میدونن، حزب ایران مال آقای احمد زیرکزاده
و بعد در سال 1336 بنا به توصیه شاه به وجود اومد حزب مردم که دبیرکلش آقای اسدالله علم بود و حزب ملیون که منوچهر اقبال دبیرکلش بود. پس اینا دو تا حزبی بود که به توصیه شاه تشکیل شد و بعد به دلایلی حزب ملیون کنار رفت و حزب ایران نوین به رهبری آقای حسن علی منصور آمد و شد حزب غالب در ایران که تا سال 1354. دقت بفرمایید. پس احزاب مختلفی در ایران بوده. در یک دوره که آزادی‌های نسبی بوده بعضی از این احزاب هم نسبتاً مستقل بودن، ولی به هر حال هر کدوم از اینها سعی می‌کردن خودشون رو به مراکز قدرت وصل بکنن، مثلا حزب دموکرات ایران به رهبری آقای قوام السلطنه. ولی در یک دوره زمانی، یعنی از سال 1336، شخص محمد رضا شاه به این نتیجه میرسه که ما بد نیست حزب دولتی داشته باشیم و این حزب دولتی رو حالا اسمش دولتی نباشه ولی مال خودمون باشه، بعدم اینا رو حزب غالب بکنیم، بقیه برن پی کارشون. بنابراین به ما نمیتونن بگن تو دیکتاتوری و در ایران حزب وجود نداره. اتوان هست، یکیش حزب مردمه که آقای اسدالله علم بالا سرشه، یکی هم حزب ملیونه که آقای منوچهر اقبال درش قرار داره. بنا به دلایلی که حالا طولانی است، حزب ملیون منوچهر اقبال به نتیجه نمیرسه و در این دوره یک کانون مترقی در ایران به وجود اومده بود از جوانهایی که در آمریکا تحصیل کرده بودند و تحت تاثیر پیشرفت‌های آمریکا بودند. اینا آمده بودن کانون مترقی درست کرده بودن که آقای حسن علی منصور اون موقع جوانی بود و البته خب پدرش هم از افراد سرشناس در حکومت پهلوی بود و ایشون مورد عنایت قرار گرفت. معاون ایشون هم در اونجا آقای امیرعباس هویدا بود. اینها حزب ایران نوین رو تأسیس کردند که عملا امکانات حزب ملیون در اختیار اینها البته به دستور اعلیحضرت قرار گرفت. بنابراین حزب ملیون کنار رفت و حزب ایران نوین به وجود اومد. حسن علی منصور هم میدونید که نخست وزیر شد و بعد از او هم، یعنی از 1341 تا 1354 حزب ایران نوین حزب به اصطلاح برتر در آمریکا در ایران بود و آقای اول حسن علی منصور و بعدم هویدا شدن نخست وزیر. در 1354 اعلیحضرت به یه فکر خیلی بکری رسیدن و اون این هستش که حزب و رقابت حزبی یعنی چی؟ همه باید در خدمت ملت شریف ایران کمک کنن. بنابراین ما یه حزب درست میکنیم به حزب رستاخیز، بقیه احزاب باید ببرن تو، تمام جریان های که به صورت قانونی فعالیت میکنن تشریف ببرن تو حزب رستاخیز. حالا اون تو میتونن فراکسیون داشته باشن برای بهتر و بدتر با هم سر و کله بزنن. من این تاریخچه کوچیک رو از احزاب خدمت دوستان دادم که بدونیم در ایران هم کار حزب و حزبگری شده، ولی بهتر بگیم که از سال 1332 یعنی بعد از کودتا عملا تا سال 57 بیشتر بازی بوده، بیشتر نمایش بوده. چیزی به نام شرکت دادن مردم در سرنوشت خود و رقابت‌های حزبی وجود نداشته. بیشتر واسه این بوده که یه نمایشی داده بشه که ما هم خلاصه حزب داریم و حزب هم رقابت میکنن و سردبیر یا دبیر کل حزب هم میاد مثل همه کشور اروپایی میاد میشه نخست وزیر و نخست وزیرم در خدمت مردم خواهد بود. از این داستان ها که بهتر میدونیم، زیاد من وقت رو نمیگیرم، در فرصت بعدی میپردازم به احزاب و گروه های چپ در داخل ایران. بفرمایید جناب. من سپاسگزارم. البته شاید بعدا اشاره بکنید به حزب خلیل ملکی، حزب سومکا، حزب پان ایرانی است
که اینها به هر حال حضور داشتن، شخصیت های سیاسی اون دوره در این احزاب بودند و سرنوشتشون رو هم مردم بدونند خیلی خیلی مفید خواهد. بله حتما، من در بخش بعدی اینا رو معرفی. بله خب جناب ایمان سلیمانی گرامی، خیلی خوش آمدید. میکروفون رو به شما میسپرم تا درباره کارویژه های احزاب بیشتر سخن بگید. در برنامه های پیشین اشاراتی داشتید و آرام آرام بروید پای اینکه ما امروز به چه احزابی، با چه فرماسیونی، با چه ایدئال هایی، برای چه اقشار اجتماعی نیاز داریم. بفرمایید. با درود خدمت شما جناب مانی عزیز، جناب افتخاری گرامی، دو سرور بنده و یکایک بینندگان گرامی رادیو تلویزیون مانی. خب این بحث بسیار مهمی است، آسیب شناسی احزاب گذشته، یعنی اینکه احزاب گذشته چه ویژگی‌هایی داشتند که پایدار نماند. خب بخشیش عوامل ساختاری است که مربوط به نظام سیاسی حاکم بر کشور و بخشیش هم مربوط به کارهای گروهی، حزبی و مسائل فردی رهبران احزاب و اعضای اونهاست که اینها اگر آسیب شناسی بشه میتونه خیلی به ما کمک بکنه. چون یکی از کارهایی که ما در حوزه جامعه شناسی و جامعه شناسی سیاسی انجام میدیم یه بحث توصیفی است و در فلسفه سیاسی هم بخشای تجویزی است. یعنی اینکه چرا این گونه بوده و چگونه باید باشد. اینکه احزاب سیاسی گذشته ما چگونه بودن کاری است بسیار بسیار مهم و اینکه چگونه باید باشند هم به همان اندازه داره اهمیت. من ابتدا سعی میکنم پاسخی بدم به پرسش شما. اینکه ما امروز به چه احزابی نیاز داریم، خب بخشیش در کارویژه‌های احزاب هم هست، اما من ناظر به اون مواردی که ممکنه نباشه عرض کنم. اولین ویژگی که احزاب امروز ما باید داشته باشن پیشرو بودن، یعنی به ارزش‌های امروز و آینده نگاه بکنن. ملت‌هایی که، مردمی که تاریخ قطوری دارن، گاهی سعی میکنن با استفاده از اون تاریخ و اون مؤلفه های تاریخی به جذب مردم بپردازن. روحانیت این کار رو میکنه. روحانیت حالا حزب نیست، اما یک شبه حزبه، چون دارای تشکیلات اعضای خاصی هم داره، یعنی کسانی که مؤمنان هستند یا در سطح بالا مقلدین هستند، کسانی که وجوهات شرعیه میدن. یه شبکه های منبر و مسجد داره و این کارویژه ها رو در جایی که به خصوص احزاب وجود ندارن اونها به عهده میگیرن. طلبه یعنی ها دلیل و اینکه حوزه ها. بله. بله، دلیل اینکه روحانیت تونست در ایران قدرت بگیره یکیش البته این بود که ما احزاب نداشتیم که اونها بتونن نشان ببرن که این برنامه هایی که ما میخوایم اینهاست، صدای شما هستیم، مشارکت شما رو در امر سیاسی تضمین میکنیم، مطالبات شما رو در درون جامعه پیاده خواهیم کرد. و روحانیت آمد این شعارها رو داد. خب روحانیت بر چه اساسی میده؟ آیا نگاهش نگاه پیشروه؟ نه، سعی میکنه ویژگی های گذشته رو استفاده بکنه و وقتی اینها قدرت بگیرن طبیعیه که ما یک عقبگرد خواهیم داشت. بنابراین اولین ویژگی که احزاب مورد نیاز جامعه ما امروز نیاز دارن اینه که ویژگی های پیشرو داشته باشه. به اسم نه ها. شما دیدید در حزب رستاخیز هم یک جناح بود سازندگان، یک جناح بود پیشرو که این دومی رو آقای جمشید آموزگار داشت، اون یکی رو آقای هوشنگ انصاری. اما واقعا به دنبال این باشن که ارزش‌های مدرن رو در درون جامعه پیاده سازی بکنن و خب کار دشواری هم هست اما نیاز ماست. دومین ویژگی که احزاب امروز ما باید داشته باشن پوشش دادن شکاف هاست. اساسا احزاب بر روی شکاف ها بنا میشن، یعنی مطالباتی از مردم که شنیده نمیشه اما احزاب اون رو ارائه میکنن و سعی دارن جذب کنن مردم رو. به عنوان مثال ما این شکاف‌های عظیم اقتصادی داریم. در سطح توسعه ما شکاف‌های عظیمی داریم بین مرکز و برخی شهرها با نقاطی که از توسعه عقب موندن، فقر شدید دارن. ما شکاف‌های مذهبی داریم در درون جامعه. اینا چیز کمی نیست. شما هنوز هم اون نگاه‌های سلبی درون اون جامعه متسلب در میان روحانیت گرفته، در میان مؤمنان مسلمان گرفته، اهل سنت گرفته، بهاییان گرفته،
کسانی که خدا ناباور هستن گرفته. خب یک حزب باید سعی کنه این شکاف‌ها رو تا اونجایی که میتونه پر بکنه. عقلانی کردن منافع، یعنی حزب‌های امروز اون چیزی که ما نیاز داریم بنابر فرمایش شما دیگه نباید شعارهای اوتوپیایی بدن که ما ظرف 5 سال چنین میشیم، ظرف 10 سال شما رو به مدارج بالا میرسونیم، ما میشیم آلمان، ژاپن، از این سوال چیزایی که اون زمان بود، در واقع شعارهای عجیب و غریبی که داده میشد ولی عقلانی نبود. ما اون امروز به احزاب عقلانی نیاز داریم. چرا اینم مسئله پر اهمیتی است؟ ببینید ما یک پیشینه ای داریم که در اون احساسات و عواطف خیلی ارزشمنده و این الزاما چیز بدی نیست، اما میتونه در سیاست گذاری ها برای ما دشواری ایجاد کنه. احزاب خب طبیعیه دوست دارن بیشترین رأی رو بگیرن و گاهی وارد شعارهایی میشن که برای مردم جذابه اما عملی نیست. خطرش در کجاست؟ خطرش در اونجاست که باعث سرخوردگی میشه. یعنی مردم وقتی احزابی رو ببینن که منافع اونها رو غیر عقلانی هم که هست میگه من انجام میدم و وقتی نتونه انجام بده، در نتیجه یک سرخوردگی ایجاد میشه برای مردم که آقا این احزاب که فقط وعده‌های الکی میدن و مشارکت ما چه فایده‌ای داره. شما دیدید اصلاح طلبان چرا در جمهوری اسلامی شکست خوردن؟ به خاطر اینکه وعده‌هایی میدادن که نه که تخیلی باشه، در درون اون سیستم قادر به اجراش نبودن. برای همین مردم سرخورده شدن از اصلاح. 20 میلیون هم به نمایندگانشون رأی میاره اما نتیجه نمیگیره. مجلس رو گرفتن، ریاست جمهوری رو گرفتن، اما وقتی اونا نتونستن اجرایی بکنن دیگه مردم هم ناامید شدن، گفتن خب بهتره که بریم. که احزاب امروز نیازمند اینن که کادرسازی بکنن. یعنی ما نیازمند این هستیم که افراد مختلفی که در سطح جامعه هستن، جدا از اینکه جذب میشن که باعث مشارکت بیشتر میشه، همدلی بیشتر میشه، سعی کنن کادرسازی بکنن. این کادرسازی نیازمند اینه که احزاب بسته نباشن. یعنی یک هیئت مدیره 50 سال کارش انجام بده. خب این یک فضای بسته‌ای رو در درون احزاب ایجاد میکنه که شبیه به دولت‌ها و حکومت‌های استبدادی است. در حکومت‌های استبدادی هم چرخش نخبگانی وجود نداره و در نتیجه سیاست‌ها یک نواخت میشه، نوعی عدم مشارکت در سطح کلان یا تصمیم‌گیری حزب نشون داده میشه و مردم هم رغبتی ندارن و دائما شما می‌بینید افراد مسنی که چه بس حالا آدمای محترمی ان اما دیگه باید یک خون جدیدی به اون حزب در واقع وارد بشه، اونها رو دیگه نمیتونن انجام و این مشکلات بزرگ ایجاد میکنه. یعنی تبدیل میشه به یک فرقه های خاصی که یک گروه خاصی در اون حکومت میکنن یا اون رو دارن. دیگری این که بتونن مشارکت اجتماعی رو هرچی بیشتر جذب کنن و این مستلزم ایجاد شبکه‌های مختلفه، با مردم بودن، عضوگیری کردن، به نوعی با مفاهیم ساده به مردم توضیح دادن، نگاه کردن هم البته به سنت ها، هم گذشته، هم حال و هم آینده و تلفیق اونهاست که این بسیار برای مردم میتونه اهمیت داشته باشه. دیگری کمک های فنی است. ببینید ما در درون جامعه مدرن احزاب کار فنی هم انجام میدن، یعنی کمک میکنن در باب مسائل مختلف از جمله حقوقی، از جمله مالی، آگاهی دادن، بحث‌های تکنولوژی به اعضای خودشون و این مردم رو دلگرم میکنه به اینکه خب ما این احزاب به شبکه‌ای داره، همه چیزش مشخصه، جلسات و میتینگ ها و سخنرانی هاشون مشخصه و اینکه اینها در یک اتاقی جدا ننشستن که بشینن حرف بزنن و فقط زمان 4 سال انتخابات به ما بگن آقا تشریف بیارید به سلیمانی رأی بدید این نماینده ماست. نه، ما باید اینها رو بشناسیم. یعنی احزاب ما هنوز شاید بعضیا فکر میکنن که باید اینها رو ببریم در پستوها، مردم نباید خیلی چیزها رو بدونن. درسته بعضی از سیاستگذاری ها برای اینکه از سوی احزاب دیگه مشخص نشه نیازمنده، اما یه بخشایی نیاز به اعتماد داره. احزاب باید اعتماد سازی بکنن و این اعتماد سازی به وجود نمیاد مگر اینکه همه چیز احزاب شفاف باشه، مردم اقبال داشته باشن به مسائل، تصمیم گیری هایی که به سرنوشت اعضا مربوطه باید مشخص باشه، درآمدهای مالی باید مشخص باشه، رسانه ها از کجا میان باید مشخص باشه، اون شایسته سالاری که آقا این نماینده ما هست و انتخاب شده باید مشخص باشه و اینا اعتماد ایجاد میکنه. مهمترین مسئله که ما امروز داریم بحث اعتماده، چیزی که مردم تا زمانی که نداشته باشن پا پیش نمیگذارن و آنقدر هم دیدن از این احزابی که خب بیا دیگه فکر میکنن دنبال منافع خودشونن، چرا ما وارد این بازی ها بشیم. بنابراین این نوع مطالبات میتونه
بسیار کمک بکنه در احزابی که امروز ما بهش نیاز داریم. در جزئیات حالا ممکنه نگاه های احزاب متفاوت باشه. بنابراین آنچه که اهمیت داره عقلانی کردن منافع است، پوشش دادن شکاف هاست، ایجاد اعتماد، شبکه سازی های گسترده است و در کنارش هم بحث رو به جلو بودن، ارزش های مدرن رو پاس داشتن. اینها عمده مسائلی است که یک حزب مورد نیاز ما امروز در اون جامعه میتونه شکل بگیره و مردم هم اقبال بکنن. کارسازی ها اهمیت داره، جذب مردم به مشارکت اهمیت داره و اینها در پرتو یک حزب قدرتمند میتونه شکل بگیره. و یک نکته این که بیشتر هم عرض کردیم، احزاب ما باید سراسری باشن، یعنی به دنبال منافع یک گروه خاصی در درون جامعه نباشن. این هم یک نقطه قوتی است برای احزابی که بتونن اقبال کسب کنن. یعنی نگاه من حزبی بر اولویت تهران نباشه، بلکه دقیقاً یک شخص رو در جنوب کشور، در مناطق محروم هم مثل مناطق پرثروت در تهران فکر کنن. چون این سیاست گذاری ها هم بعضا در میان احزاب وجود داره. ببینید در ایالات متحده هم کم و بیش هست، برخی ایالت ها تعیین کنندن. بنابراین میبینید شما اون کمپین های انتخاباتی، سخنرانی ها و مبارزه ها در اون ایالت هاست. اما این به این معنا نیستش که به جای دیگه بی‌توجهن. ما احزابی داریم هدفشون فقط کسب رأی در برخی مناطق مرکزی است، دیگه توجهی ندارن که آقا مثلا تو بلوچستان چه خبر، تو کردستان چه خبر، اصلا مهم نیست برای ما. تهران مثلا بگیم 13 میلیون جمعیت داره فرضاً، تمرکزمون رو بذاریم در کسب رأی. یکی از مشکلاتی که ما احزابمون در گذشته، حالا برای طبیعی بود، ابزار نداشتن، این تکنولوژی ها نبود و ویژگی ها محدود بودن در شهر تهران و پیرامون اون، یا بعضا در تبریز یا در مشهد و جاهای دیگه. بنابراین باید اینها رو گسترش داد. ما امروز نیازمند به احزاب سراسری هستیم. یه مورد دیگه هم عرض کنم، نیاز به احزاب توده‌ای هستیم، نه احزاب نخبه گرا. هرچند نخبه گرا هم نیاز داریم، ولی امروز برای اینکه مطالبات مردم شنیده بشه و اونها درگیر امر سیاسی بشن، ما نیازمند احزاب توده‌ای هستیم. چرا اینو عرض میکنم؟ چون فضایی وجود داره که بسیار خطرناک، با اون اینکه مردم ما نمیفهمن و فقط ماها میفهمیم. ما باید یک جمع نخبه‌ای باشیم و بعد بتونیم سیاست گذاری کنیم. اینا باعث میشه که مردم رو مشارکت ندن در درون جامعه و گاهی هم مردم میپذیرن، میگن خب بله دیگه، آره سلیمانی و اون نشستن دیگه، اینا همه عقلای ما هستن. ما هم که نمیفهمیم، هر چی ایشان گفتن که آقا بریم به حسن علی رأی بدید، ما میریم رأی میدیم. و این خطرناکه و باید تمرکز بر این باشه که از نخبگان استفاده، اما هدف توده ها و عموم جامعه باشن که در این بحث مشارکت. بفرمایید. سپاس فراوان. در واقع نخبگان باید جذب احزاب مورد نظر خودشون بشن تا هم حزب رو از نظر فکری تقویت کنند و هم جایی داشته باشن برای مبارزات حزبی خودشون. چون نخبه هم به عنوان یک شهروند حق داره که در حزبی باشه و کارش رو انجام بده، که شما اشاره کردید باید جذب بشوند، اما حزب باید گرایش مردمی داشته باشه، ویژه نخبگان یا کارفرمایان یا مهندسان نباشه، یا پزشکان یا هر چیزی دیگه. خب جناب افتخاری گرامی، شما سخنتون رو قرار شد که دنبال کنید در این بخش، بفرمایید. بله، نکته جالبی رو جناب سلیمانی مطرح کردن که من میخوام از اون استفاده کنم، و اینکه احزاب قرار هستش که بیاد فاصله ها یا گپ های موجود در جامعه رو اولا مورد نظر قرار بده و سعی کنه پر بکنه. بنابراین بحث احزاب بحث این هستش که جامعه وارد مشارکت برای اداره کشور بشه. خب در تاریخچه احزاب که من خدمتتون عرض کردم در ایران، ما خیلی سریع اومدیم به سال 1341-42 که اعلی حضرت دستور فرمودن 2 تا حزب تشکیل بشه. دقت بفرمایید، اعلی حضرت به 2 تا از نوکران خانزاد خودشون دستور میفرمایند که آقا برید 2 تا حزب درست کنید.
مثلا اونقدر هست که یادمه در روزنامه های زمان محمد رضا شاه آقای دکتر اقبال خودش رو اینطور معرفی میکرد، میگفت من نوکر خانزاد اعلیحضرت هستم. بنابراین از من دیگه شما بهتر نمیتونید پیدا کنید، نوکر خانزاد. اسدالله علم هم که در کتاب خاطراتش جناب مردم افتخاری ببخشید جان میان کلام، آقای دکتر منوچهر اقبال یک پزشک شاخص، شما فکر کنید داره یک درجه علمی اما استبداد کاری میکنه که شخصیت یک انسان تبدیل بشه به این که من چاکرم و غلامم و این داستان ها و نه، اینها یکی از نوکر آسیب های غلام خانزادم و غلام خانزاد اعلیحضرت هستم و خب طبیعی است که مورد اعتماد اعلیحضرت قرار میگیره. یعنی میخوام دوستان نگاه کنن علت عدم موفقیت احزاب در ایران و پیروزی آخوند بر ما ریشه هاش میتونه به کجا برگرده. که شما میاید یک پدیده ارزشمندی به نام حزب رو میشنوید، میگید آقا این یکی از ابزار رسیدن به دموکراسی، اما اون رو خیلی محترمانه عرض بکنم به لجن میکشید، از محتوا خالی میکنید. بنابراین به جای اینکه دنبال این باشید که مردم بیان در احزاب مشارکت کنن و از این طریق بتونن افکار متعالی نخبگان خودشون رو در جامعه مطرح کنن، به دو تا غلام خانزاد، حالا آقای اسدالله علم که برای خود شغل دیگری رو مطرح میکرد در رابطه با اعلیحضرت، برای اون یکی آقای دکتر اقبال خودش رو غلام خانزاد ایشون معرفی میکنه. به اینا میگه آقا دو تا حزب تشکیل بدید و شما با هم رقابت کنید. اما بنابراین بازی به یادتون نره که قراره با هم رقابت کنید، اما من میگم چی به چیه و کی به کیه. این تفاوته دوستان گرامی. بنابراین ما از این درس بگیریم. زمان شاه تمام شد، ایشون هم فوت کرد رفت و این حرفای ما قرار نیست بحث نمیدونم خراب کردن خاندان شریف پهلوی باشه. بحث ما اینه که درس بگیریم. حزبی که قرار هستش وسیله‌ای باشه برای رقابت‌های اجتماعی و نخبگان جامعه در اون بتوانند از طریق بیان عقایدشون افکار و عقاید مردم رو به خودشون جذب کنند و وارد مسئولیت‌های دولتی و خدماتی بشن، تبدیل می شود به محلی برای رقابت نوکران خانزاد. انگار که یک سیرکی است و اعلیحضرت تماشا میکنن و به هر کی میگن تو چه نقشی رو بازی بکنیم وسط. خب این معلومه از محتوا خالی میشه. یعنی دولتی که قرار هست کمک کنه دموکراسی برقرار بشه، در عکس اون رو از درون خالی میکنه. بعد ما میگیم ما آقا برامون دموکراسی زوده، مردم ایران دموکراسی حالیشون نیست. آقا کی شما امکاناتی رو برای مردم فراهم کردید که گام بذارن در جاده دموکراسی؟ به اونایی هم که علاقه‌مند بودن گفتید آقا این دوتا حزب، اینا که میدونید دیگه اولین کارشون یعنی بزرگترین کارشون اینه که مجیز اعلیحضرت بگن. اگر اعلیحضرت هم یه جایی خرابکاری کردن، اینا اونو به عنوان بزرگترین موفقیت جامعه معرفی کنن. خب این دیگه حزب نشد که عزیز من، که این دیگه کارکرد نداره که. و از اینجاست که شما شاید این ذهن برای خیلی ها پیش اومد که آقا من عضو هیچ حزبی نبودم، برای اینکه این لکه ننگ بوده براشون. برای خیلی ها لکه ننگ بوده. اجازه بفرمایید من یک مطلبی رو یادداشت کردم برای شما بخونم. میگه شاه در 11 اسفند 1353 کلیه احزاب موجود من جمله حزب ایران نوین، حزب مردم، پان ایرانیست و ایرانیان را در هم ادغام کرد و بعد اعلام کرد که این حزب جدید یک حزب است که نامش رستاخیز است
و شرکت در این حزب سیاسی، دقت بفرمایید، اجباری اعلام شد و شاه در سخنان خود گفت هر کسی باید جزو این حزب بشود و تکلیف خود را روشن بکند. اگر نشد از ایران خارج شوند. اگر نخواستند خارج شوند جایشان در زندان است. ما به دولت دستور دادیم برای هر ایرانی که خواستار شرکت در حزب نیست پاسپورت صادر و به خارج فرستاده شود. خب من ترجیح میدم دیگه همینجا نگه دارم، یعنی یه ذره فکر کنیم. صدای شما بسته است جناب مانی. مأخذش رو بگید لطفا. مأخذش بذارید الان پیدا بکنم. من این رو از توی اینترنت پیدا کردم. فکر میکنم یکی از واحدهای دانشجوی یک مقاله است توسط یک دانشجو در، یا بهتره بگیم تز دانشجوست در دوره فوق لیسانس علوم سیاسی. حالا این رو پیدا میکنم در برنامه بعدی تقدیم دوستان میکنم. ولی مطمئنا همین سخنان رو اگر بخوان چک کنن یا بخوان ببینن که اعلیحضرت در زمان تأسیس حزب رستاخیز چه فرمودن، این رو پیدا میکنن. مطمئنا در روزنامه کیهان اطلاعات اون موقع حتما بوده. ایشون هم اینو کد کرده، یعنی از اونجا در آورده گذاشته. خب سنگ اول چون نهد معمار کج، تا ثریا میرود دیوار کج. ما اینا رو نمیگیم که بگیم شاه خیلی بد بود، داریم میگیم از این به بعد چیکار کنیم. داریم میگیم از این به بعد اگه قرار حزب تشکیل بدید، این حزب قراره چه شکل و شمایلی داشته باشه، قرار هستش با چه چارچوبی کار بکنه. آیا قرار هست یه عده خیلی آدمای وارد، دانشمند، پروفسورا دور هم جمع بشن، یه داستانی رو درست کنن، بعد به بقیه بگم شما باید عضو ما بشین، ما حرفامون خیلی قشنگه؟ یا قرار اونا مشارکت کنن، یعنی از اعضا بخوان که مشارکت کنن؟ اینها نکته هایی است که ما باید درس بگیریم از این داستان. دوستان گرامی، من برای اینکه سخنانم رو خاتمه بدم یه اشاره به نام احزاب در اون دوره، یعنی از سال 1120 تا 1157 میکنم که فقط دوستان آشنا بشن. هر کسی که علاقه‌منده خب میتونه یه مقداری بیشتر مطالعه بکنه. ببینید از 1120 تا 1357 ظرف این 37 سال ما میتونیم این احزاب رو به 3 گرایش مختلف تقسیم بکنیم. گرایش چپ میتونیم بگیم داشت اون موقع بوده، میتونیم بگیم گرایش ملیگرایی و لیبرالیسم بوده در اون دوره، و گرایش مذهبی. این رو فراموش نکنید دوستان، بعضی فراموش میکنن که در اون موقع احزاب و گروه های مذهبی بسیار هم پرنفوذ بودن. از مثلا مهمترین جریان یا حزب کمونیستی در ایران حزب توده است که خب بسیاری از دوستان میدونن، دیگه من اطاله وقت نمی کنم. البته بعدها گروه های چپ دیگری انواع اقسامش به وجود آمد، ولی اولا اینا اونطور نفوذ نداشتن در جامعه مثل حزب کمونیست، حزب توده که خب یه حزب قدیمی بود و حتی در دولت هم وزیر داشت، بنابراین قابل مقایسه با اونا از نظر حجم و تعداد نیستن، ولی بعدها به وجود آمدن. البته حزب به اون صورت مشخص نبودن و اینا حزبای مخفی بودن. اما احزاب ملیگرا و یا متمایل به لیبرالیسم در این دوره عبارتن از جبهه ملی، حزب ایران، حزب عدالت، حزب ملت ایران، حزب آریا، حزب اراده ملی، حزب دموکرات ایران، حزب جنگل، حزب وطن، حزب استقلال، حزب میهن پرستان، حزب مردم، حزب وحدت ایران، حزب آزادی، حزب افق آسیا، حزب اتحاد،
حزب زحمتکشان ملی ایران یا نیروی سوم. اینا در قالب بهتر بگیم گروه های ملیگرا و ناسیونالیست و یا لیبرالیست میشه جمع‌بندیش کرد. بعد هم احزاب یا گروه های به اصطلاح مذهبی که عبارت از فدایان اسلام که دوستان فراموش نکنن یکی از نیروهای پرقدرت در زمان شاه بود و میدونید دیگه قتل احمد کسروی، قتل عبدالحسین اژی و قتل رزمالا و حتی طرح ترور حسین اعلان نخست وزیر با اینها بود و هدفشون هم برپایی حکومت اسلامی بود. بسیار روشن هم میگفتن که باید باشه. بنابراین ما فدایان اسلام رو داریم، اتحادیه مسلمین رو داریم، حزب ملل اسلامی رو داریم، هیئت‌های مؤتلفه اسلامی که هنوز هم هستن داریم، انجمن‌های اسلامی، نهضت مجاهدین خلق، کنفدراسیون علل اصول مال مسلمونا، جبهه آزادی بخش مردم ایران، حزب الله، اتحادیه انجمن‌های اسلامی اروپا و نهضت آزادی که در داخل و خارج از کشور فعالیت می‌کردن. پس ملاحظه می‌فرمایید 3 گروه احزاب داشتیم و شما میتونید به من بفرمایید که تأثیر این احزاب در دموکراسی در ایران چه بوده، جز اینکه این احزاب وسیله بوده برای در سطح بالا در بخور با هم قاطی بشن، چیز دیگه ای تو اینا نبوده. جریان های مذهبی هم که ببینید انواع اقسام فدایان اسلام و اتحادیه مسلمین و حزب ملل اسلامی و هیئت مؤتلفه و انجمن اسلامی و چه اینا تا دلتون بخواد وجود داشته. اما بالاخره همونطور که عرض کردم بعد از کودتا آقای اعلیحضرت به این نتیجه میرسه که باید یه کاری کرد و در سال 1335 یا 36 دستور میده حزب مردم تأسیس بشه و پشت سرش هم حزب بعدی رو تشکیل میده که اینها آمدن با هم مثلا حزب ملیون که با هم رقابت بکنن و آخر عاقبتش میرسه به سال 1353 که دستور تشکیل حزب رستاخیز رو صادر بفرماید. من تا اینجا سکوت میکنم و ادامه بحث رو میدم خدمت جناب سلیمانی گرامی. بفرمایید. بله جناب افتخاری، اون انتخابات حزب رستاخیز که بهش اشاره کردید، من روز انتخابات و روز پس از اون رو به خوبی به یاد دارم که در روز انتخابات که معلوم شده بود من بسیاری از اطرافیانم رو می شناختم که اصلا مشارکت نکردم و روز بعد که انتخابات نتیجهش معین شد گفتن که در سرتاسر ایران تنها 1 نفر رأی نداد، شرکت نکرد و معلوم شد که او هم دیوانه بوده است. اینو من وقتی از رادیو شنیدم تمام وجودم منجمد شد که یک دروغی به این بزرگی چگونه میتواند از رسانه سراسری ایران پخش شود. یعنی یک ذره عقلانیت در ذهن کسی که خبر رو تنظیم کرده وجود نداشت. شگفت انگیز بود. به هر حال من میرم خدمت جناب سلیمانی امیری که ایشون سخنشون رو درباره احزاب دنبال کنن. بفرمایید. بله خواهش میکنم. جامانی من یه عکسی رو فرستادم براتون، حالا اینجا اگر دوستان ببینن در واقع همین مسئله است که جناب افتخاری فرمودن، یعنی تأسیس حزب رستاخیز و بعد یک قسمتی زرد رنگ اونو میخونیم، خیلی عجیبه واقعا. همونطور که فرمودن سال 53 یعنی 3-4 سال قبل انقلاب. میگه جای کسی که با قانون اساسی، نظام شاهنشاهی و انقلاب 6 بهمن مخالف است در زندان است یا خروج راحت برای همیشه از کشور.
اخیرا شما دیدید چند نفر از این ولاییون همین اظهار نظرها رو کرد که اینجا مال حزب اللهی هست، یا اینجا مال کسانیه که نظام رو قبول نداره. اگه ذوق کسی در قبول نداره، ولایت، ذوق در ولایت. بله، اگه کسی قبول نداره بره. و چه سر و صدایی ایجاد شد که اینها مملکت رو مال خودشون فرض میکنن. حالا شما همین اسناد رو به اینا نشان بدید، ببینید چه تفاوت هایی وجود داره بین شخصی که میگه این مملکت گویی مال منه، یه چیزی درست میکنم، شما خواستید بمونید نخواستید برید، یا زندان میفرستمتون یا میفرستم برید، یعنی که دیگه روزنامه‌های ما نیست، روزنامه‌های خودتون. ببینید ما وقتی صحبت از انقلاب میکنیم، این انقلاب یک شبه ایجاد نشده، دهه‌ها زمان برده. رضا شاه زمانی که از ترکیه آمد، اعتمادالسلطنه بهش گفت آقا بد نیست ما هم یک حزبی داشته باشیم مثل ترکیه. گفت نه خیر، حکومت من با کار احزاب جور در نمی. ما ننوشتیم، آقای مصطفی علموتی کتاب داره 16 جلد در مورد تاریخ پهلوی، از خودشون هم بوده. یعنی دیکتاتورها، مستبدین، اون بحث سلطانیسم که ما مطرح کردیم، دور میزنن، ریاکاری قانونی دارن، میبینن دنیا احزاب داره، میگن خب ما هم حزب بیاریم. اما اون چیزی که در احزاب مهمه محتواشه. این احزاب در جهان غرب ساخته شدن چون یه کارکردی دارن. وقتی شما اون کارکرد رو ازش بگیرید دیگه فایده ای نداره بودن. ممکنه خودتون فریب بخورید یعنی فکر کنید که خب ما حزب داریم، ولی مردم میفهمن مشارکت در این حزب که به اجباره، به زوره. یعنی من که کارمند دولتم، شما دیدید دیگه در جمهوری اسلامی یک زمان اینطوری بود، کارمندا میترسیدن انتخابات شرکت نکنن. چرا؟ چون میگفتن نکنه یه وقتی اون صفحه مربوط به انتخابات شناسنامه ما رو بیارن نگاه بکنن بگن آقا چرا نرفتی رأی بدی، چرا تو نماز جمعه شرکت نمی‌کنی. یعنی اون چیزهایی که معیار تعهد به نظامه، تعهد به ایدئولوژیه. وقتی اینجا الان می‌نویسه میلیون ها نفر به حزب رستاخیز پیوستن، این موفقیت نیست، این اجباری است که مردم تن میدن به اون. ما هنوز اینا رو نفهمیدیم. اعلی حضرت هم حزب درست کرد، بله اون حزب نیست، اون برای تایید دیدگاه ایشونه. و اتفاقا خطرات این نوع احزاب رو اندیشمندان حوزه توسعه نشان دادن. ببینید یکی از کاربیجای احزاب در کنار فوایدی که داره یه ضررهایی هم داره، اما فوایدش بیشتر از ضررهاش. یکیش اینه که نیروهایی که چه بسا نظر شاید درستی دارن اما در اقلیت حزب هستن، نمیتونن برنامه هاشون رو در حزب بگنجونن. یعنی ممکنه من دیدگاهی دارم که با دیدگاه شما مخالف باشه، از قضا هم دیدگاه من ممکنه درست باشه، اما وقتی رأی گیری میکنیم خب طبیعی که رأی جناب افتخاری و جناب مانی بیشتر از منه و من باید بپذیرم. یکی از کارویژه هایی که دیکتاتورها برای احزاب یکسان استفاده میکنن اینی که صدای مخالف دیگه شنیده نشه. یعنی حتی اگه مخالف وجود داره بگه خب اکثریت که همچین نظری دارن پس بهتره من حرف نزنم، بهتره من دیگه چیزی نگم. اما احزاب متعدد فضا برای نقد بازه، فضا برای دیدگاه‌های دیگر بازه. بنابراین اونها چون تمایل به نقد شنیدن ندارن میگن خب بخوای کار کنی اشکالی نداره اما جبهه ملی نباش، بیا تو رستاخیز. میخوای کار بکنی حزب الف و ب نباش، بیا تو همین حزب میلیون و مردم و اینها عضو شو که همشون مال خودمونن، اونجا فعالیت بکن. در واقع کنترل اجتماعی هم یکی از کارویژه‌های احزابه که متاسفانه اگر در درون یک جامعه چند حزبی نباشه اثر مخرب هم حتی داره. یکی از اثرات مخرب تک حزبی ها همینه که مانع میشه از شنیدن صداهای دیگر، یا به اجبار یا به نوعی از طریق دموکراتیک، که من میگم خب همه وقتی نظرشون اونه مثلا ساکت باشه. بنابراین خیلی اهمیت داره که ما اصلا فهم کنیم چرا قانون داریم، چرا مجلس داریم، چرا عدلیه داریم. اینا برای چی اومدن که یکی از مسائل جامعه ما رو حل بکنن. وقتی اونها رو فاقد موضوع بکنید یعنی قانون ندارید. حالا قانون اساسی دارید
اما مردمی که میخوان مناسباتش رو با شما تنظیم کنن میفهمن شما قانون ندارید، مطالبات رو از جای دیگه ای وصول میکنن. وقتی احزاب اجازه ندارن زیرزمینی میشن، چون مطالباتشون رو شما جوابگو نیستید. در اون حزب هم احساس میکنن که خب اکثریت خریده شدن یا برای کسب منافع رقابت میکنن، پس ما بریم اون حزب زیرزمینیمون رو تشکیل بدیم و جامعه هم متاسفانه به اونها اقبال میکنه. اینا مشکلات بزرگی است. ضمن اینکه کارویژه‌های احزاب رو حالا ما در نوبت بعد در برنامه آینده باز هم به اون خواهیم پرداخت، با توجه به که من میبینم وقتمون هم تقریبا به اتمام رسیده. اما بسیار مهمه که ما آسیب شناسی بکنیم که این احزاب دستوری تا چه اندازه مشکلن. یکی از، حالا من نمیدونم چقدر فرصت دارم، یک دقیقه فقط این نکته رو بگم. یکی از مسائلی که بعضی از دیکتاتورها رو به سمت تک حزبی میبره اینه که مثلا میبینن در برخی کشورها تک حزبی بودن سبب پیشرفت میشه و اینم درسته، چون وقتی برنامه‌ها واحده در یک راستا حرکت میکنه، مانع نداره، به یک نتایج اولیه خیلی خوبی میرسه. منتها مشکل در جاییست که آقای هانتینگتون هم بهش اشاره میکنه، میگه اون حزب اگر از دل مردم بیرون نیاد توسعه و پیشرفتش موقتی است. شاید اون دیکتاتور یا مستبد همه منابع مالی مثل نفت، ارتش، همه چیز در اختیار حزب قرار بده و اتفاقا موفقیت آمیز باشه در جنبه‌هایی مثل شوروی کمونیستی، اما چون از دل مردم بیرون نمیاد اون وقت ممکن دچار مشکل بشه و این میتونه موجب مشکلات بزرگی رو در اون تک حزبی ها فراهم بکنه. ببخشید که خیلی پرگویی کردم. بشنم سخنانی تا ضروری هست، بود و خواهد بود. این راهی است که ما همه باید با هم بپیماییم تا به جایی برسیم که به جامعهمون اعتماد کنیم، به دولت هامون اعتماد کنیم، به احزابی رو که خودمون درست میکنیم اعتماد کنیم، رقابت رو به رسمیت بشناسیم، حریف رو ویران نکنیم، از بین نبریم، بلکه بهش احترام بگذاریم و در حزب خودمون با عقاید او نبرد کنیم، با عقاید او، نه با خودش، نه با بستن حزبش، نه با چماقدارا و خیلی چیزای دیگه. این درس‌های گذشته به نظر من برای این نسل‌های تازه تری که تو این 44 سال جمهوری اسلامی حتی امکان مطالعه متون رو هم کم داشتند، بسیار بسیار مفیده. انگار که یک آدمی که اکنون 30 ساله است با شنیدن این سخنان شما و تجارب تاریخی 60 ساله میشه، 70 ساله میشه از نظر تجربی، و بعد این وقتی بره پای یک جامعه دموکراتیک میداند که باید چیکار کند. پس ما بگذاریم که همیهنانمون با هم در این بارها بگویند و بشنوند و بنویسند و نظراتشون رو هم برای شما به صورت کامنت بنویسند و هفته آینده در چنین روزی دوباره ما در خدمتشون خواهیم بود برای ادامه بحث احزاب. از شما گرامیان سپاسگزارم که وقت گذاشتید اومدید در این میزگرد شرکت کردید و شبتون خوش، روزتون خوش. بدرود تا برنامه دیگر، شادکام باشید.